استودیو میدین هارت خوش اومدید. توی این ویدیو قراره با هم دفتر ژاپنی با دوخت ستاره‌ای درست کنیم. اینجا من از همون کاغذایی که توی ویدیو قبلی درست کردیم هم قراره که استفاده کنم. اولین ستاره رو که دوختین دیگه باید متوجه شده باشید که تا آخر به همین صورته و هر چند تا ستاره که بخواید میتونید با همین ترتیب و همین الگو انجام بدید.